با سلام حضور هممیهنان گرامی. یه سوال برای من مطرحه و یه مسئله رو میخوام بیان بکنم برای شما. اونم اینه که آقا ما افغانی‌ها چرا همچینیم؟ یعنی خدا وکیلی من هیچ درکی از این قضیه ندارم. شما دیدید دیگه اخبار این اواخر از تمام کشورها، پاکستان، ایران، یعنی حتی یه 20 نفری که تو چیز بودن تو تاجیکستان، اینا هم اقدام کردن گفتن ما اینا رو میکنیم بیرون. یعنی هرچه مهاجر تو هر کشور فقط یعنی اسمش روش باشه یعنی افغانیه، سری گفتن آقا اینا رو بندازید بیرون. آقا نمیدونم شما چیکار کردید؟ ما افغانی‌ها چی گوی خوردیم؟ چه عمل کرده خودمون نشون دادیم که همچین اتفاقی افتاده و همچین بلایی سر ما میاد؟ آقا تا همین 1-2 سال اخیر بدنام اصلا یه جوری، یعنی تمام مهاجرات غیر قانونی رو تو هر کشوری میبینی اکثرشون افغانیه. آقا شما یعنی هیچ راهی نداره، پاسپورت ویزا کلا نداشتی که این همه اسم کشور بعد در رفت، این همه نام کشور بعد شد. چرا همچین میکنیم ما؟ چرا ظلم به خودمون میکنیم؟ چرا یه راهی رو که میشه بر اساس ویزا، بر اساس قانونی میشه رفت، ما همجوری غیر قانونی میریم؟ مگه غیر قانونی هزینه نداره؟ آقا غیر قانونی خیلی هزینهش بارها هم گفتم، اعلامم کردم، آقا اکثر راههای ما که میریم به صورت غیر قانونی هزینهش بیشتر از راه قانونیه. یعنی همون پول اگه شما به صورت قانونی خرج میکردی قطعا راحت تر میرفتی، بهتر میرفتی، سرنوشتت هم معلوم بود، خودت هم راحت بودی، همه کارات هم راحت تر میرفت جلو، همه چیز بهتر بود، به نفعت بود. ولی ما قاچاقی، هر کاری میخواستیم بکنیم قاچاقی، همه کارامون شده قاچاقی. آقا میای ایران قاچاقی، میره ترکیه قاچاقی، میره اونور قاچاقی. همین قاچاقی ها رو ادامه دادن که بالاخره جامعه جهانی کلا با یه موجود به نام افغانی کلا تنفر داره، بد شد دیگه. ویزاها رو میبندن، اینا هم قاچاقی هی را میافتادن، اونم ویزا میبستن. خب همینه، یعنی شما تا هر کشوری رو میبینید اینا ما همشهری ها ما سریع اقدام کردن به مهاجرت غیر قانونی. مهاجرت هم که چی عرض کنم، یه جور پناهندگی، یه جور آوارگی، البته به صورت غیر قانونی، در حالی که میتونستم اینو به شکل قانونی انجام بدم. تا یه اتفاق تو افغانستان میفته، اینا سریع شال و کلاه میپوشن همجور راه میفتن، یعنی بدون هیچ برنامه سفری، هیچی، سریع این کولر میندازه پشتش، یا علی حرکت. آقا این چه منطقی ما داشتیم، این چه منطقی ما داریم؟ آقا دیگه بس کنیم دیگه غیر قانونی رفتن بسه، غیر قانونی رفت آمد کردن بسه، نکنیم. بیاین دیگه دست برداریم، بیاین دیگه مثل اگه رفتیم جایی از راه قانونی و ویزا را بیفتیم، اگر هم جایی نخواستیم بریم، آقا بشینید هم خونه ما تو ارزه داری، آقای کاری هستی، دنبال کار میگردی، برو مرچ برای خودت کار درست کن، برای خودت شغل ایجاد بکن، خودت برو یه کاری رو دست بگیر. این همه که تو میگی که الان من تو مثلا افغانستانم استعدادم داره تلف میشه، آقا بیا بفرما، این یک کشور با این جمعیت، آقایی در خدمت شما، بفرما چی میتونی براشون بفروشی، چی میتونی براشون تولید بکنی، چی میتونی براشون بسازی. امکانات نداری؟ بله میدونم آقا امکانات نداری، امکاناتت کمه، از کم شروع کن، صفر. برو از یه فرغونده، همین اگه دیدی دیگه فرغوندن دستشون میگیرن بغل خیابون وای میستن، از همین شروع کن. اینه که میتونی دیگه، اینه که دیگه واقعا من میگم هر افغانی که یعنی هیچی هم نداشته باشه که تو فرغون میتونه بگیره دستش بره بغل خیابون یه چی بفروشه، اینه که میتونی. چرا نمیکنی؟ چرا ما دست به این مهاجرت های خطرناک، چقدر انسان ها، چقدر همشهری ها ما تو این مسیرها جان خودشون رو از دست دادن، غرق شدن، تو مرزها مردن، از ماشینا افتادن تو مسیرها، تو مسیر شلیک بهشون شد، مردن. یعنی هر بلای سر ماها میاد باز ما دوباره همون قبلی، یعنی هیچ تفاوتی نمی‌کنیم.
و اصلا هم نمیخوایم بپذیریم که آقا راه مهاجرت غیر قانونی یا راه رفتن به یک کشور دیگه به صورت قاچاقی و غیر قانونی درست نیست، اشتباهه. اینو از پایه هیچ کی به ما نمیگه که آقا مهاجرت غیر قانونی نکن، آقا گشنه‌ای یعنی به نون شب و روز گیری، بله آقا برو گدایی بکن ولی این کارو نکن، چون هم آبروی خودت رو میبری هم آبروی یه ملت رو میبری. بیاییم یکم به خودمون بیاییم، بیاییم یکم به خودمون نگاه بکنیم و دست از بعضی حرکات، بعضی رفت و آمدهایی که نفع هیچ کسی نیست و نام یک کشور رو بد میکنه، آبروی یک ملت رو میبره، بیایید از این کارا بپرهیزیم و دیگه نکنیم. اگر کاری هم خواستیم بکنیم، مهاجرتی هم خواستیم بکنیم، آقا برو تمام راهاشو بزن، بگو آقا من میخوام برم فلان جا، قانونی آیا چجوری امکان داره یا نه. اگه اونجا قانونی امکان نداشت برو یه راه دیگه پیدا کن برای یه جای دیگه. یعنی همیشه اینجوری نیست که خدا همه درها رو به روی تو ببندد و دیگه تمام، یعنی بگه آقا تو محصور به یه زندانی و نمیتونی از اونجا تا گم بخوری. آقا هنوزم هست، هنوزم کشورهایی هستن که تو میتونی با یه اقدامات درست، با یه راه، از یه راه درست میتونی ویزاشو بگیری، اقامتشو بگیری، میتونی، راه هست. اما ما نمیخوایم بپذیریم، یعنی همچین ادبیات کلا تو ذهن ما نیست. نمیخوایم قبول کنیم که آقا میشه از راه قانونی اقدام کرد، قبول نمیکنیم. بیاییم یکم به خودمون بیاییم قبول کنیم که خیلی امور رو میشه از راه درستش انجام داد. چرا لقمه رو دور سرمون میچرخونیم میگذاریم تو دهنمون؟ خب راه مستقیم صافش اینه، راه قانونیش اینه، چرا این کارو میکنیم با خودمون؟ ممنونم که توجه کردید. شب و روزتون عالی باشه، ساز دلتونم کوک باشه انشالله. شبای عید، در واقع عید که مقارن شده با ایام شهادت امام علی علیه السلام، عیدو براتون تبریک میگم و شهادت آقا رو براتون تسلیت عرض میکنم. همچنین شبهای قدر، مراقب خودتون و دلتون باشید.